سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. فرشید سهراب هستم، نوازنده و مدرس ساز سنتور. توی این ویدیو قصد داریم قطعه شماره 69 از کتاب شیوه سنتور نوازی استاد پشنگ کامکار به اسم سروده ای وطن رو با هم دیگه کار بکنیم. این قطعه اثر استاد علی نقی وزیری هست. امیدوارم که یادش بگیرید و اجراش کنید و از نوازندگیش لذت ببرید. قبل از هر چیز ممنون میشم که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید، سوالات و نظراتتون رو کامنت کنید و این پست رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. چرا که این تنها راهی هست که شما میتونید من رو حمایت کنید و به من انگیزه بدید که بتونم این مسیر رو ادامه بدم. ممنون که تا آخر ویدیو با من هستید. بریم که یه ویدیو خوب داشته باشید. خب این قطعه 69 دوچار شمارشش به صورت 1 و 2 و هست. تمام نکاتی که توش داریم رو توی قطعه‌های قبلی داشتیم. سعی کنید فقط روی کیفیت نوازندگیتون کار بکنید، روی یک نواختی اجراتون و کیفیت ضربه هاتون، اینکه ضربه ها دقیق بخوره روی سیما و بتونید قطعه رو با یه سرعت قابل قبولی از اول تا آخر بدون مکث اجرا بکنید. بریم شروع بکنیم. اگر نکته‌ای باشه در طول قطعه با هم دیگه کار میکنیم. خب از اول قطعه با یه سرمضراب شروع میشه که این سرمضراب دو تا نوت زینتش رو نوت ر هست ولی نوت اصلی رو فا هست. یعنی اگر اول بخوایم ملودی اصلی رو یاد بگیریم، اون دو تا زینت رو میذاریم کنار، نوتامون هست فا ر فا ر فا ر. پس میزان اول اگر زینت‌هاش رو در نظر نگیریم، فا هم که گفته خرک نهم، پس میزنیم فا ر فا ر فا ر. شمارشش میشه 1 و 2 و او. حالا توی اون ضربه اول که میخوایم فا رو بزنیم، به جای یه دونه باید 3 تا بزنیم و حواسمون باشه که 2 تا نوت زینتش رو ر هست. یعنی میشه، یعنی پرش ر به فا رو دست راستمون داریم. اینو باید اول تمرین بکنید. ر فا ر فا ر فا میشه 1. توی 1 باید این 3 تا بخوره. 1 و او 2 و او. میزان بعد باز دوباره اینجا سرمضراب ما 2 تا نوت زینتش متفاوته با نوت اصلی. دو دو ره دو ره دو سی دو. میزان دوم میشه. پس اول اون سرمضراب رو تمرین میکنیم، بعد وصلش میکنیم به ملودی کل میزان. پس 2 میزان رو بخوایم با هم دیگه اجرا بکنیم میشه. سعی کنید زینت ها خیلی چابک و قشنگ بخوره. بله، میریم سراغ میزان سوم. ر فا ر دو. اینجا فا بالاش 2 داره، یعنی خرک دوم باید بخوره. پس میشه ر فا ر دو. 4 تا چنگه. 1 و او 2 و او. و این 3 تا میزان رو میتونیم یک عبارت یا نیم جمله در نظر بگیریم. حالا ادامه قطعه، یعنی میزان آخر خط اول و ادامهش توی خط دوم میزان اول و دوم، این 3 میزان هم میشه نیم جمله دوم که مجموع این 6 میزان یک جمله رو کامل میکنه که تکرار هم قسمت قبله. دوباره فا ر فا ر فا ر. میایم خط دوم ر دو سی دو، ولی این بار دیگه سرمضراب نداره و میزان آخرش عوض میشه ر ر سول. پس 3 میزان دوم قطعه، یعنی از میزان آخر خط اول تا 2 میزان اول خط دوم میشه. برای کلش رو براتون اجرا میکنم. میریم قسمت بعد. خط دوم میزان سوم از نوت سی شروع میشه، نوت اصلی سی دو ر می فا می ر دو، که اون نوت سی 2 تا زینت سلا هم داره، یعنی یه سرمضراب سلاسیه. اینو باید تمرین بکنید که این دست راستتون سریع از روی سل بره رو نوت سی. پس میشه سی دو ر می فا می ر دو. بعد از نوت لا یه نوت میاد پایین تر میشه لا سی دو ر می ر دو سی. و خط سوم سل سی دو ر.
پس این سه میزان باز دوباره یک نیم جمله میشه. سی دو ره می فا می ره دو لا سی دو ره می ره دو سی سل سی دو ره. پس میشه حالا دوباره همین حالت تکرار میشه، فقط آخرش دیگه اینجوری سل سی ره دو ره نمیره بالا، فقط یه دونه سل میخوره. سی دو ره می فا می ره دو لا سی دو ره می ره دو سی سل. پس این قسمت میشه و این قسمت میشه مقدمه این قطعه‌ای که میخوایم بزنیم. گوشش بدید یه دور این سه خط رو. حالا میریم سراغ خط چهارم. سل ره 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 می ره دو ره فا فا ره. سه تا میزان رو با هم دیگه من خوندم، حالا اجراش میکنیم. سل ره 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 می ره دو ره فا فا ره. میشماریم یک و و دو و یک و دو و یک و دو و یک و دو و یک و دو. قسمت چون تکرار داشت دوباره اجرا کردیم. میریم قسمت بعد. خط چهارم میزان چهارم. سل دو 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 ره دو سی دو ره دو و در نهایت جفت سل و دو رو سیمای زرد. باز دوباره اینجا سه میزان رو با هم دیگه خوندیم، دو میزان آخر خط چهارم و میزان اول خط پنجم. پس میشه سل دو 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 ره دو سی دو ره دو. حواستون باشه که این جفت آخر، جفت سل و دو رو سیمای زرد، اگر بالاش راست و چپ مشخص نکرده بود دست راست باید پایین باشه، تو حالت کلی دست راست پایینه، ولی چون اینجا میخواد تاکیدش رو نوت دو باشه دست راست رو بالا گذاشته. پس این حواسمون باشه که به این شکل باید بزنیم، این دست راستمون باید روی نوت دو باشه. و ادامهش سه میزان بعدی یعنی خط پنجم، سه میزان آخر. سی دو ره می ره دو سی لا سل فا سل. میشماریم یک و دو و یک و دو و دو و. خیلی خب این دو خط یعنی خط چهارم و پنجم رو یه دور براتون اجرا میکنم. این قسمتیه که قرار روش شعر خونده بشه. سل ره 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 می ره دو ره فا فا ره یک و دو و یک و دو و یک و دو و یک و دو. حالا باز اینجا قسمت جوابه. خط 1 2 3 4 5 خط ششم. فاره فاره ره دو ره دو سی لا سی دو ره فاره ره ره. باز دوباره سه میزان. دقت میکنید اینجا بیشتر جمله هامون سه میزانه. فاره فاره ره دو سی لا سی دو فاره ره ره. تیرلای چنگ رو تو این قطعه 4 تایی میزنیم. شمارشش میشه 1 و دو و ادامهش باز دوباره سه میزان. سی دو ره دو سی دو ره دو می ره دو سی لا سل فا سل سل. میشماریم یک و دو قسمت بعد. خط یکی مونده به آخر و میزان سوم. می ره دو میریم رو سیمای زرد. سل ره دو سی دو ره دو سی. اینجا شد 4 تا میزان، از میزان سوم تو خط یکی مونده به آخر تا میزان اول خط آخر. می ره دو سی ره دو سی دو ره دو سی. میشماریم یک و دو و یک و دو و یک و دو و یک و دو. حالا همون وزن رو داریم، همون ریتم رو داریم، اما جای اجرا عوض میشه. فا میره به جای میره دو یه نوت میره بالاتر. فا میره ولی جوابش رو سیمای زرد همونه.
سول ره دو سی دو ره دو سی. 4 تا میزان آخر خط آخر رو اجرا میکنیم. فا می ره دو سی دو ره دو سی. میشماریم 1 و 2 و 1 و 2 میریم توی صفحه بعد. سی دو ره می ره دو سی دو ره سی ره. کل خط یک جمله میشه. سی دو ره می ره دو سی دو ره سی ره. شمارشش مهم میشه به خاطر اون سکوت چنگی که روی ضرب دو میفته. 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 2 و خط آخر که باز شروعش همونه ولی جفتاش عوض میشه. سی دو ره می ره دو سی لا دو لا سول. سی دو ره می ره دو سی لا دو لا سول. خیلی خوب. یه دور کل قطعه رو براتون اجرا میکنم که بشنوید که این قطعه باید به چه شکلی اجرا بشه. خیلی خوب. اگر بخوایم این قطعه رو با مترونوم بزنیم، مترونوم رو تنظیم میکنیم روی 2 ضربی و سرعت 75. 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و امیدوارم که این قطعه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. ممنون میشم که کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید، سوالات و نظراتتون رو کامنت کنید و این پست رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. ممنون از شما.